چشمان آبی دریاها را دارد و گیسوان سبز گیاهان را. گرمایی از تپیدن جنبندگان در اوست. انسان دیگری است زمین، با جسم خاک و با جان آب. ما را به میهمانی خود می‌خواند، حیرانمان می‌کند. حیران سحر خویش، سحر حیات. نگاه کن، حیران میمانی از آنچه زمین در این سرزمین تو را نصیب داده است. هر سال زمستون شمال ایران مهمانانی داره که دسته دسته از راه میرسن. مهمانانی که از مناطق سردسیر کره زمین و گاهی از سرزمین‌های قطبی برای زمستون گذرونی به ایران میاد. پرنده های مهاجر، خسته نباشید. اونها مسافت‌های خیلی طولانی رو طی کردن تا به اینجا رسیدن. البته همه این پرنده ها تمام زمستون رو در شمال ایران نمیمونن و تعدادی از اونها به مرکز و جنوب میرن. گروهی از این پرنده ها اهمیت ویژه‌ای در جهان دارن. یکی از پرنده‌هایی که در سطح جهانی داره اهمیت خاصی هست دورناست. دورناها به طور کلی و پرنده‌هایی هستن که باز هم مشکل حفظ جمعیت و افزایش جمعیت و استمرار نسل رو دارن. یکی از دلایلش باز هم استراتژی خاص تولید مثلیشونه که جفت‌ها برای مدت طولانی با همدیگه هستند و تک همسره هستند و اینا باعث میشه که جمعیت این پرندگان درشت جثه و مهاجر
دچار یک سری اختلالاتی بشه در صورتی که انسان یه سری دخل و تصرفی در زیستگاهش انجام بده و یا از تعدادی از این جمعیت رو شکار کنه. اینجا کویر میغان عراق با سرمایی حدود 27 درجه زیر صفر درنه‌ها را غافلگیر کرده. اونها از سرزمین‌های قطبی اومدن تا زمستون رو در آب و هوای معتدل بگذرونن و حالا در این سرما چاره‌ای ندارن جز این که برای پیدا کردن غذا به مزارع و نزدیکی شهرها بیان. از بین 15 گونه درنای جهان فقط 3 گونه به ایران میان. درناهای معمولی در دسته‌های بزرگ از جنوب دریای خزر وارد ایران میشن و با سرد شدن هوا به مهاجرتشون به طرف جنوب ادامه میدن. مقصد اونها جنوب استان فارس، بوشهر، شمال هرمزگان و خوزستانه. درناها در این مسیر مهاجرت گاهی هم گرفتار سرمای سخت میشن. چه کلنگ زیبایی! کلنگ اسم دیگه درناست. درنا کلمه زیباییه که از ترکی به فارسی آمده. کلنگ یا درنا شباهت زیادی به لکلک و حواسیل داره، اما میشه اون رو از روی پرهای بلند چتر مانندی که از انتهای بدنش آویزونه شناخت. برخلاف لکلک ها، درناها روی درخت ها و جاهای بلند نمیشینن. طول بدن درناها در حدود 114 سانتی متر و وزن اونها بین 6 تا 7 کیلوه. در اوایل پاییز و بهار یک درنای دیگه هم در ایران دیده میشه که به اون درنای کوچک یا طناز میگن. درناهای طناز معمولاً زمستون رو در شرق آفریقا و جنوب آسیا میگذرونن و در پاییز و بهار وقتی دارن به اون مناطق میرن و یا از اونجا بر میگردن مدتی در ایران مهمان ما هستن. در بعضی از فرهنگ‌ها صدای درنا رو صدای آسمانی میدونن، اما در ادبیات ما کلنگ پرنده چندان خوش صدایی نیست. ما در ایران تنها شانس دیدن 3 گونه از انواع درناها رو داریم. 12 گونه دیگه از این پرنده ها در جاهای دیگه زندگی میکنن. شاید در بین درناها درنای تاجدار از همه زیباتر باشه. برای دیدن درنای تاجدار باید به آفریقا رفت. معمولاً از زمانی که درنای ماده تخم میذاره تا وقتی که جوجه درنا به دنیا میاد 29 روز طول میکشه. بعد از اون که درنای ماده تخم گذاشت، درنای نر و ماده به نوبت روی تخم میخوابن. همه انواع درناها
علاوه بر شباهت‌های ظاهری، خصوصیت مشترک دیگه‌ای هم با هم دارن. خصوصیتی که باعث شده اونها رو سمبل وفاداری بدونن. درناها در طول عمر خودشون فقط یک بار زوج انتخاب میکنن و تا آخر عمر به اون وفادار میمونن. درنای سیبری بیشتر از 6000 کیلومتر راه رو از سیبری اومده تا زمستون رو در فریدون کنار مازندران بگذرونه. این در حال انقراض‌ترین درنای جهانه. از 15 گونه درنای جهان 11 گونه اونها در معرض خطر انقراضن. همین علاوه بر ویژگی‌های دیگه این پرنده‌ها باعث شده تا علاقمندان زیادی در سراسر جهان داشته باشن که برای حفظ اونها تلاش میکنن. جورج آرچیبال معروف ترین دوست درناهاست. اون تمام عمر خودش رو صرف حمایت از درناها کرده. Why are cranes important? Well, I consider cranes to be like the great works of art. We know that they're treasures, we put them in museums, but they're made by man. Cranes are made by God, and it took millions of years to produce them. And as a famous writer once said, if we lose one of them, another heaven and earth must pass before one can be again. It's very important to keep the treasures that God has given us. And we're about to lose the Siberian crane. We have only 3 birds left in West Asia. And that's why we have a large international conservation program to try to protect the cranes and their habitats here in Iran, in Azerbaijan, Kazakhstan, and in Russia. We're all working together to help these beautiful birds so that future generations of people can enjoy them like we enjoy them here today in Feridun Kanar. نزدیک به 30 سال پیش وقتی معلوم شد جمعیت درنای سیبری به شدت در حال کم شدنه، چند گروه بین‌المللی برنامه‌هایی برای حفاظت هرچه بیشتر از این پرنده تعریف کردند. چند سالیه که کارشناس‌هایی از کشورهای دیگه به ایران میان تا هم این برنامه رو در ایران دنبال کنن و هم بر وضعیت محل زمستون گذرانی درنای سیبری نظارت داشته باشند. So it's always really wet for the plant. به دلیل کاهش شدید جمعیتی که درنای سیبری داشت در ایران، در واقع از 27 سال پیش که برای اولین بار اینجا شناسایی شد که جمعیت حدود 14 قطعه بودن و این به زیر 10 قطعه رسید، سازمان‌های بین‌المللی تصمیم گرفتن یک پروژه حفاظتی خاص رو تعریف کنند برای این کار و طالاب‌هایی رو که درنای سیبری از اون استفاده میکنه مورد حفاظت قرار بدن. بدین منظور از ابتدای سال 82 پروژه تحت عنوان پروژه بین‌المللی حفاظت از درنای سیبری بین 4 کشوری که درنای سیبری در اون قرار داره، یعنی کشورهای روسیه، چین، قزاقستان و ایران شروع شد. این پروژه بود 6 ساله که در واقع الان ما 3 سال از این دوره پروژه رو پشت سر گذاشتیم و در ایران 3 تا طالاب مهم که درنای سیبری در اون قرار داره یا به نوعی اهمیت داره که ما درنای سیبری رو در اونجا معرفی کنیم به عنوان پروژه، سایت‌های پروژه ما در نظر گرفتیم. طالاب‌ها عبارتن از طالاب فریدون کنار در مازندران، طالاب بوجاق و امیرکلایه در گیلان و مهمترین سایت ما که درناها در اون قرار دارن طالاب فریدون کنار است که ما الان اون در این طالاب قرار داریم.
سیبری سرزمین برف و یخ و سرما و درنای سیبری. این علامت مدار قطبیه. اینجا مدار 60 درجه شمالیه. از این نقطه قطب شمال شروع میشه. جای درناها خالی. اونها 1-2 ماه پیش به ایران رفتن و اوایل بهار دوباره به اینجا برمیگردن. وقتی خطر انقراض درناها مطرح شد، محققان روسی تصمیم گرفتن علاوه بر برنامه‌های حفاظتی، مرکزی برای تکثیر و پرورش درنا تأسیس کنند. این مرکز رو افرادی بسیار علاقمند اداره می‌کنند، با بودجه کم و پشتکار و همت فراوان. بیست سال از تأسیس مرکز اوکا میگذره. حاصل تلاش این سالهای طولانی موفقیت در تکثیر درنای سیبریه. در این مرکز 6 گونه درنا تکثیر شدند که 3 گونه اونها به شدت در معرض خطر انقراضند. So, our breeding center was founded in 1979, and we start from common or Asian crane. This species usual and common for many regions. And in our reserve, we have about 100 pair which nesting. And you understand, Siberian crane, Sibri Durna, it's very endangered species. And when we start, we don't know nothing how to breed cranes. And for example, now we saw one crane with ring, with number 1. Actually, he is first crane which we hatched in our breeding center. Myself bring eggs from territory of Oka Reserve and put to incubator. And Vladimir Panchenko, unfortunately he is now dead, he started this job with incubators and to try to understand how organize these facilities. So, and now you understand, now we have 2005 years. So old for these cranes, this is oldest crane in our breeding center, 26 years. So it's like spirit father for other cranes. Step by step we collected eggs Siberian crane, when we understand how better to do. How collected eggs, how hatched chicks, how raised chicks, and it was first step. Next step, we try to understand how to release. It's easy to remove some birds from nature, but not so easy to come back to release birds one more to the nature. So, and this species is very common, very usual to Iran. In many provinces, in many ostans, these cranes very common, but not too much Siberian crane in Iran.
درنای سیبری سمبل شهر سالاخارده. این شهر در منطقه‌ای در سیبری واقع شده که درناهای سیبری در اون جوجه آوری میکنن. وسعت فوق‌العاده منطقه و کمیاب بودن درناها، دیدن درناها و جوجه های اونها رو در طبیعت اینجا غیر ممکن میکنه. در این شهر جشنی برای درناهای سیبری برپا شد. در این نمایشگاه عکس‌ها و نقاشی‌هایی با موضوع درنای سیبری به نمایش گذاشته شده. خوشوات هم به زادگاهش اومده تا مردم بتونن یک درنای سیبری رو از نزدیک ببینن. چند سال پیش این درنا در مسیر مهاجرتش به ایران در قزاقستان تیر خورد و یکی از بالهاش زخمی شد. اون رو مرکز اوکا فرستادن. در اونجا هم مداوا شد و هم صاحب یک اسم خوشاهنگ. اما کشاوات مجبور همیشه در مرکز اوکا بمونه، چون با بال شکسته دیگه نمیتونه مهاجرت کنه. My name is Tatiana Postelnych. I am from Oka Crane Breeding Center. It's not far from Ryazan, and we have about 70 birds. Not only the Siberian cranes. Here you can see a Siberian crane, but in our center we have 5 species more, and 3 of them now are in the International Red Book. And especially the main goal of our center is to raise the cranes to release in the wild, and that's why we have 10 pairs of Siberian cranes in our center. And it's so important that the younger generation learn about these special birds. Actually, I feel that in my generation, we lost the Siberian cranes in West Asia. When I started my work, there were quite a few of them, but we failed, and now they're gone. But we have a way to bring them back to the wild. And really, this knowledge can be passed on to this new generation. And they are our hope. نسل پیش از ما بدون توجه به طبیعت زندگی ماشینی و صنعتی رو توسعه داده. اشتباهی که نسل ما همون رو ادامه داده. در سالهای گذشته با اینکه عده‌ای تمام عمر خودشون رو صرف نجات نسل درنای سیبری کردن، ولی تعداد این درناها روز به روز کمتر شده. و حالا این بچه‌ها چشم امید ما و درناها برای ادامه حیاتن. This is a festival for Siberian crane celebration. Now we are in Salihard. Salihard is nesting ground of Siberian crane, which migrate far to south in winter, but here it is nesting ground, and it's very important for us to work here, to study Siberian crane and nesting ground, and to do some protection activity for Siberian crane.
And of course, the main main task is education. Education, because without it, we couldn't do anything. In Russia, in Iran, if people will be educated enough, we can get good support. So our base is people who understanding importance of our work and help us. محققان روسی خودشون رو برای اجرای یک پروژه بزرگ آماده می‌کنن. قرار جوجه‌هایی رو که در مرکز اوکا به دنیا آمدن برای زندگی در طبیعت آماده کنن. در قدم اول باید مسیر مهاجرت طبیعیشون به ایران رو به اونا نشون بدن. اونا قرار دورناهای جوان رو با اولترالایت از سیبری تا ایران همراهی کنن. The special goal of our visit here is discussion of a completely new project, ultralight project. We call it Flight of Hope. Flight of Hope. Critical thing for releasing Siberian cranes from breeding center, captive bred chicks, is how they could identify right direction for migration, right behavior, how they can survive. There is an excellent technique to use ultralight as a leader of a migratory flock. And there is a technique which we will follow. Ultralight as a leader of flock Siberian crane chicks bred in captivity, which will go to south, to Iran. And of course, it is extremely difficult task. We will do it step by step. Next summer, only test flights here with the Siberian cranes. We will go. You know, this area is very wild. Now we is in Salihard. Salihard is a capital of this region, but outside Salihard, completely wilderness. So nobody around. So no human population and no roads, nothing. We will use Ob River for transportation, and this ultralight as a leader of our chicks, captive bred chicks. And step by step we will move to south of Siberia, then we'll cross Kazakhstan border, then we'll reach Astrakhan is area, Volga Delta area. It's Caspian Sea, north coast of Caspian Sea. And then around Caspian Sea, along west coast of Caspian Sea, we'll reach Iran.
در این پرواز آزمایشی درناهای کاغذی که بچه‌ها درست کردن روی شهر ریخته میشه. همه اونها که برای نجات نسل درنای سیبری تلاش میکنن یا دوستدار این پرنده زیبا هستن، آرزو میکنن روزی درناهای سیبری به تعداد این درناهای کاغذی برسن.